दोस्ता सलाम एक ریز ویدیو کسته درباره ذاتی زندگیم ذاتی خاص طور برای هابی من اینترست ما برای دوستایی که کلوز است و یک شوق از ما کسته گاردنینگ لیکن امسال ما کسته وقت دادن نتونستم دیگه همزو خاطر گفته انگریزان کسته و فول یک ریزه باغچه پس خانه صرف برای امزوی که ما چیزا کنم دو مقصد داره یکی مطلب کم ریلکس شنی برای ریلکسیشن است دیگه ایسه که است درباره ابزرویشن که مطلب ما پلانتس خوش دارم سبجکت ما بیسیکلی ما شوق سبجکت ما جیولوژی است زمینه لیکن پلانتس و لایف که است بیولوژی دیمنه سه شوق مستن خلاصه هر تاپیک اینتراکت کنه قد زمین قد زندگی بازو کست ما منیزو اینترستد هستم بیسیکلی مو سبجکت ایریاز ما است دیگه مزو خاطر ما گاردنینگ خوش دارم چرکی و قد سبجکت از ما تعلق داره و ریلکسینگ هم است و ما کست از یک کلوک چیزا یاد میگیرم چرکی ما ابزرو کنم چطور گروم چطور نمونه کم ایدیا خورم زو انکدوتل والا کست تست ودم بس باقیش کست دیگه سورس انسپیریشن و ایدیا است بیسیکلی برایم دیگه امسال کافی دیگه این ویدیو مطلب نشون میده که چقدر ما کسته امسال مصروف بودم درختی تماتر شما خبرین که واین است مثل واین مطلب در چیزار موگی که نام سلام درخت است و چرکی چوب داره منی استیم شکسته دیگه او کسته خود سپورت میتونه لیکن او چیزایی که مثل درخت انگور وری است یا مثل تماتر ور کسته در انگریزی واین مگه در فارسی شی ما نوگو اکویولنت د زینو نه مای واین مطلب تر چیز که خود سپورت نه بلکه ضرورت سپورت داره که او کسته گرو کنه دیگه همزو خاطر ما دو دونه شاخله درخت اینجا منی ویدیو که شما میگردین یکی سیش نشون میده کٹ کده بودم که ټماټر کسته ما سپورت بودم ټماټر ما کافی لیت کسته ورم سید ما موقع ملاو نشد از استور بخرم از خانه کسته که ټماټر سید ورم کافی لیت ما چیزا کده لیکن باوجود ازو گرو کده دیگه نالی بس چرک سپورت نداشتن چند نیش سپورت دادم دیگه سپورت ندادم اونا کسته بلی زمین کسته ماده دیگه ما شاخه درخت دون کٹ کده دادم د انگریزی سټیک مگم چوب کی ور مطلب سپورت میده بریزو شاخر کٹ کردم صاف کردم بزمو کسته اونجا من پیش و امروز که ما برو بداشتم موش کردم نشمو منی چیزشم میگن تا امروزه که ویدیوشم ما جور کردم بازم کسته خود ازو کسته منده توالی خبر تو نه ویدیو کسته که مطلب چطور وایلد کسته گرو کده دیگه ما एक درخت اینی مطلب انگوره که از اون طرف کرده گرو کده شاخش تا اینجا آماده موقع ملاونش تکر ما کسته تریم کنم یا مطلب شرکت کنم درون موری ایچ کسته اینی دو دنه که شما اونجا میگن نا کسته دو دنه درخت تود ما کسته از کویتا میشه خانه باکل که بودیم و درخت تود دشت یک دو دنه بخیالم بس خانه بابیم کسته درخت تود دشت دیگه همزو خاطر ریزگی از ما تا دیگه قد توت تیر شده بس همزو خاطر زیاد خوب میموری دارم قد درخت توت دیگه درخت توت بس ما ریز مو نداشت ما اونلاین خریدم پار سال که ما ارکشت کردم پر سال که ما ارکشت کردم و درختار کسته یخیا کشت بس این سال دوباره کسته پار سال ترای کردم دنزی کنجک کسته دیگه اونا کسته پار سال گرفت کافی لیت کردم تقریبا می شاید مای ما بگم شاید لیت سپتامبر بود دیگه اونا رو ما چیزا کردم خاطر یخیا کافی و موقع ملاونش ده که گروه کنه دیگه ما ترس خوردم که خدا خبر و کسته یخیار سروایو مونه یا نمونه لیکن اونا سروایو کرد امسال کسته این کافی گروه کرد لیکن ده غول گرمیا کسته مونجی چیزا داره وودچک مگه حساب که دانه موشی کلان کسته که وودچک مگه بس گوفرم مردم مگه کافی کلان قدر پیشی سایز هست قدر تقریبا دیگه او کسته امادت از چیزا کسته پورا بلگای زیر کسته خوردد بس من تو خاطر بس ما خلاصه گرفتم گرد زیر کم پنجره زدم میال گرچ ما پس کردم دیگه این کافی گرو کده بس من تو خاطرم که چرکی گرچ ما پنجره زدم دو مختلف بلک میگرنی تو بلک ش مطلب کم گرین فرش است این یک چندن ریزه بلکار که اونجا میگن کم زرد است خاطر جو که ما گرچ که بند کردم
د شیڈ منده بازم خاطر کم چیزا کدن یک ریزی ستوری گاردن نال خو پیش موری دیگه پالوی زیگر شمو بینگر نونو جی بالنا ایسیش کستا او کستا پالک استا تایپی پالک کی نارملی پالک استا تر بلگای کٹ کٹ داری بلگای ریزه داره دیگر مار موقع ملاو نشته کٹ کنم تو خونا کستا درو دانا کده ای چیزا کستا ایر کستا لانجیویتی والا کستا پالک لانجیویتی یعنی مطلب عمر تر دراز نه خلاصه یک خیال استا از ایشین ورایتی استا دیگه مطلب رنگ پالکی وری پخته میشه لیکن بس مردمان میگه که مطلب منیش نیوترینت و قضیاته که عمر تر دراز نه خلاصه ما زیاد ترای نکردم پیش از مایم سال کستا شرکت هم نکردم فول رنگ ویدیو رو چیدم خوشنه خوینی دیگه کستا چیزای درختی د فلور که میگن فلور که فول چیزا که کاف پورا فلور گراوند گفته انگریزا کارپت کده او کستا چیزای ما کم ویدیو کم پس ببرم منیش که معلوم شنه او کستا استرابیریه لیکن استرابیری کستا دو تایپ داره یک کستا که ایورد پروڈیوس والا ہے مطلب پورا سال کستا پروڈیوس نه و سایز شم کستا کٹا کٹا وایا مو استرابیری که مو د استور میگنه ای تایپ کستا ای ورایتی شی جون بیری نه کستا جون بیری از خاطر روزم که صرف د مای جون کستا نه پروڈیوس نه مای جون پروڈیوس نه بس ورایتی شم کستا ریزه بزمزو خاطر اینا کستا زیاد مردم برای آیس کریم و برای سمودی و برای زی چیزا کستا استعمال منه چرکی مای جون هی پروڈیوس نه کافی زیاد پروڈیوس نه بس مردم اور جم منه فریز منه بس فروزن چرک است برای آیس کریم و برای سموتی و غیره کست استعمال نه دیگه وش منن که مطلب کافی از کنترول کستن تا فول برو درشت پروگراوند کست کور کده همطور که گفتم ٹماٹر کافی لیٹ بود بعضم کست پروڈیوس کردن دو تایپی ٹماٹر کست یک دنش رومنه که مردم ها موستلی برای کوکینگ کست استعمال نه دیگه کست برای چیزه دیگه ورایتیش کست گول ٹماٹر آئی که مردم زیادتر برای سینڈویچ کست استعمال خواه اینج فوٹوی یا مو چیزه کسته یک که ما استاده کدم کم از کلوز استه همو لانجیویتی والا کسته پالک دیگه یک چندن سیوا استه که مطلب ما اینا از دانه کشت کدم تو سایز اسنا کافی کلانش ده هایت از ما کدم کلانه دیگه منی ویدیو ما در رو مور کوشش نم که نشان بدم دیگه تقریبا ایسی ریزه گاردن مو کسته ختم ریزه باغچه کسته دیگه نالی دیگه ویدیو کسته دوباره انگور ای انگور کسته ده نیویارک زیادتر انگوری کانکرد کسته کش نوشه ورایتی ازوی اینچ کسته گسیش کم که پختش ده ای کسته چیزه دیگه دنتا فول دارک چیزه است بلکه ده چیزه بگی کم بانجانی تایپ است و چیزه کسته نارملی کسته کانکرد انگور شرکست مردما کسته برای جوس کست استعمال نه مطلب ایز ٹیبل والا کسته گریپ استعمال نه منه ٹیبل گریپ مطلب مو کی تو از بازار مور میخری بزور کسته فریش مخری بس ای کسته زو والا انگور نه تر زیاتر کسته برای جوس و برای دیگه پرپزا کسته استعمال میشه دیگه ایرما کی 2015 کسته کشت کردم پارسالی پروڈیوس کردت کم بزیم سال کسته کا پروڈیوس خو زیاد کده لیکن تابال کسته پخته نشته دیگه زو خاطر ما گفتم یک ریکارد ازی جورش نچر که امروز اگستی 27 است بز ما دیگه ریکاردشم تونم که ایریز مو از گرم است که ای ورایتیش کسته کافی پختش نچر که دیگه تایپ انگور آیتم پختشته ایریز مو که مطلب انگور کشت نه او کسته زیادتر اراوند فینگر لیکس منه فینگر لیکس خاطر ازو کسته مردمان زیادتر چیزا نینی جمع چندن خوشش که مطلب سرخ شده فینگر لیکس مردمان از خاطر ازو من ایریه ازمو الان که کم یخه لیکن فینگر لیکس یک او ایریه است که موسمش کم مدیترینین کسته موسم است مطلب کم گرم موسم داره و زیادتر کسته مختلف ورایتی انگور منچ کشت نوشه
دیگه همینچ خو اندستری واین که است زیاد چیزه بس همزو خاطر من نیویورک مردم هایی که برای واین تستینگ تور مورا که است او سایت که است مورا برای مو مسلمانی مطلب برای مو اجازت نیه لیکن خالی دوباره اگریکلچر نیویورک است گپ شمیزنم که او ایریا کی فینگر لیکس است مردم برای چکر مورا بس تورز است و کافی مختلف تایپ واینریز است که هر کدامش که است از خود مختلف فلیورز که است و ناجور منه و مردم که است چکر همتبه که سی آمدنی اپ استیت نیویورک است و است از خاطر خاص خاطر موسم شکست و مختلف ورایتی انگور میشه و هر کس خود کست مختلف تایپ فلیورز کست جور بشه دیگه همزو خاطر ایریز مو کست نیال اگرچه مو از فینگر لیک ایریا کست یک घंटा दूर असते लेकिन चर के मो कम मने केटस्किल मो हिसाब में केटस्किल मतलब नाम कोवा के मोंजे असते एरियाज मो कोवार कस्ते केटस्किल मगा از नॉर्थ از मो की तरफ नजदीक कनाडा असता उधर एडरांडेक कस्ता एडरांडेक कस्ता कम कोवाशी कलान असता केटस्किल कम कोवाशी कस्ता तातर कम मतलब पगच हेलियम मोस्टली कस्ता इतर माबूम دیگه وود کور است بدون خاطر زیاد معلوم نمیشه چرکی کم کوهستانی علاقه است نسبت در فینگر لیکس که است کم یختره بدون خاطر ما مطلب 2015 که ما کشت کردم تقریبا 5 سال کونه درخت است بایلک است امسال کم پرودوس کرده دیگه اون خاطر ویدیو ریکاردینگ ما کردم که یه نشان بدم برای البته ما برای خود ریکارد منم زیادتر چرکی میخوایم تو کنم که میتونی ورایتی شکار مونه یا با ورایتی دیگه کست ترای کنی دیگه مطلب نالی کستی 27 یک چندانه کست پختشته بعض مردم ها مطلب ایر موگه که مو کست میل یک دو دانه فراست کنه یعنی مطلب یخ و قصشونه که تمپریچر بلو زیرو که موشه یک دو دفعه که امزیالا که تیرش نزباد که تو بخری انگورزی که تیست کست کافی شیرین میشه دیگه او بوم نه که ما تیست کنه یک دو فراست که شونه تیر کنه بس زباد کسته و دیگه ایسی ستوری میشه تو این یک ریزه ویدیو کسته دواره شوقی از ما دواره گاردنینگ برای امسال بس تو کنه گو اپدیت دیگه شد بس ما اگر در نظر از ما انترستینگ ما دوارهش کسته جورم امیدنم که خوش شما ماده باشه تشکر